خدایا، دلهایی هستند که همه عمر نام تو را زمزمه کردند، نه از ترس جهنم نه برای بهشت، بلکه از عشق خالصی که به تو داشتند. دلهایی که وقتی شکستند باز هم تو را صدا زدند، وقتی خسته شدند تنها آغوش تو را خواستند و وقتی گریه کردند تنها به امید تو لبخند زدند. اما همین دلها گاهی زیر فشار دنیا خم می شوند، نه از بی ایمانی بلکه از حجم امتحانها و سکوت زمان. خدایا، تو که شاهد صداقتم بوده ای، تو که از اشک شبانه‌ام را دیده ای، رحمی کن به من، نگاهی کن به من که طاقت دلم از حد فراتر نیاید. برسان آن لحظه ای را که لبخند تو پاسخ تمام صبوری هایم باشد.